خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. خب دوستان، بدون مقدمه یک راست میریم سراغ ادامه خوانش کتاب کرانه فعال بیکرانگی، جایی که دون خوان داشت درباره خصوصیات پروازگران صحبت میکرد با کارلوس. متجاوزان توسط ذهن که قبل از هر چیز ذهن خود آنهاست، آنچه را برایشان مناسب است در زندگی بشر وارد می‌کنند و بدینسان به درجه‌ای از امنیت دست می‌یابند که همچون حایلی در برابر ترس آنها قرار می‌گیرند. دون خوان اینطور نیست که نتوانم تمام اینها را همانطور که هست بپذیرم. می‌توانم، ولی چیزی چنان نفرت انگیز در خود دارد که واقعا مرا دفع می‌کند. مجبورم می‌کند جبهه بگیرم. اگر حقیقت دارد که آنها ما را می‌خورند، پس چگونه این کار را انجام می‌دهند؟ در چهره دون خوان لبخند گشاده‌ای دیده می‌شد. بسیار شاد بود. توضیح داد که ساحران کودکان را همچون گوی‌های عجیب و درخشان انرژی می‌بینند که از بالا تا پایین با روکش تابانی پوشیده شده‌اند. چیزی مثل پوشش پلاستیکی که محکم به پیله انرژی آنها چسبیده است. او گفت که این روکش تابنده آگاهی چیزی است که متجاوزان میبلعند و وقتی آدم به سن بلوغ میرسد، تنها چیزی که از روکش تابنده آگاهی باقی میماند حاشیه‌ای باریک است که از زمین تا روی انگشتان پا میرسد و این حاشیه به بشریت اجازه میدهد که به زور به زندگی خود ادامه دهد. یعنی تنها اون حدی باقی میمونه که بشر بتونه به زندگی خودش ادامه بده و اون هم استراتژی پروازگر باز، چون نمیخواد منقرض کنه انسان رو دیگه، میخواد نگه داره که غذا کماکان باشه برای بعد. دقت میکنی؟ و نکته دیگه‌ای که تو این پاراگراف بود، اما روکشی هستش که بچه‌ها ما تو جلسه مرور دوباره خواهیم گفت. با مرور دوباره این روکش رشد میکنه از نو و از روی انگشتان پا هم تو میاد بالاتر تا اینکه دوباره کل پیله تخم مرغ ما رو میگیره. ادامه: چنانکه گویی در رویا بودم، شنیدم که دون خوان ناتوس توضیح می‌دهد تا آنجا که می‌داند بشر تنها نوعی است که روکش تابنده آگاهی آن خارج از پیله درخشان او قرار دارد. بنابراین به راحتی طعمه آگاهی نظمی متفاوت مثل آگاهی شدید متجاوزان می‌شود. سپس او حرفی زد که ناراحت کننده ترین حرفی بود که تاکنون گفته بود. گفت که این حاشیه باریک آگاهی مرکز خوداندیشی است که بشر به طرزی چاره‌ناپذیر گرفتار آن شده است. متجاوزان خوداندیشی ما را که تنها نقطه آگاهی است که در ما مانده است به بازی میگیرند و به این وسیله شعله‌های آگاهی پدید میآید که آنها به طرزی بیرحمانه و یغماگرانه میبلعند. آنها برای ما مشکلات احمقانه‌ای پدید میآورند که شعله‌های آگاهی را مجبور به برخاستن می‌کنند و بدین سان ما را زنده نگه می‌دارند تا شعله انرژتیکی نگرانی‌های کاذب ما آنان را تغذیه کنند. باز تو جلسه بعد من خواهم گفت که یک پدیده به نام تبخیر انرژی از کالبد رخ میده و اونها انرژی تبخیر شده رو میمکن. حالا بماند باز. میبایست چیزی در آنچه دون خوان گفت چنان مخرب باشد که واقعا در آن لحظه حالم بد شد. این احساس رو شما هم ممکنه وقتی که پروازگر رو رصد میکنید مستقیما بهتون دست بده. به هر حال چیز طبیعیه دیگه. منم حالم بد شده بود. یادمه که حالت تهوع گرفته بودم و یک وحشتی هم دچار شدم و تنها حالتی هم که وجود داره که بتونید با یک بی‌عملی ازش در بیاید. احساس میکنم تو کتاب هنر رویابینی دون خوان آموزش داده بود به کارلوس که دوتا کف دستتو به هم بزن محکم، یا از این حالتی که دستمون رو گرم میکنیم یه زمستان به هم میساییم انجام بدیم و کف دست انرژتیک بشه، یعنی باردار بشه، داغ بشه و نوک انگشتامون رو لای پاهامون قرار بدیم، یعنی حوالی چاکرای ریشه. این باعث میشه که پایین ترین مرکز تولید انرژی ما دوباره شروع به شارژ شدن میکنه. تونال ما رو بزرگ میکنه. دقت میکنید؟ چون در معرض پروازگر قرار گرفتن دوباره تونال رو کوچیک میکنه دیگه. شما هی متمرکز میشی تا حتی ممکنه وارد خلسه هم بشی و مستقیما دیگه شاکله پروازگر رو ببینی. اینجاها بدون شک به خصوص در مواجهات اولیه شما دچار ترس و وحشت خواهید شد که این بی‌عملی رو مد نظر داشته باشید. حالا یادم گفتم سریع بگم که بعدش خاطرم نره. این حرکت رو تکرار کنید و چند بار ادامه بدید این فرآیند رو. هی دوباره کف دستتون رو بزنید، بسایید، باردارش کنید، بذارید چاکرای ریشه و تونال رو بزرگ کنید تا از اون تمرکز دیگه در بیایید و خود به خود حالتون بهبود پیدا می‌کنید. پس از مدتی سکوت که حالم بهتر شد از دون خوان پرسیدم
ولی چرا ساحران مکزیک قدیم و ساحران کنونی که متجاوز را می‌بینند کاری علیه آنها نمی‌کنند؟ سوالی که یکی از بچه‌ام پرسیده بود چیکار باید کنیم در مقابل پروازگر؟ دونخوان با صدای گرفته و اندوهگینی پاسخ داد من و تو هیچ کاری در این خصوص از دستمان بر نمی‌آید. تنها کاری که می‌توانیم بکنیم این است که آنقدر با انضباط باشیم که آنها نتوانند به ما دست بزنند. چطور می‌توانی از هم نوعانت بخواهی که به چنین انضباط سختی عمل کنند؟ آنها فقط می‌خندند و تو را دست می‌اندازند و آنها که پرخاشگرترند تو را کتک خواهند زد، ولی نه چندان برای آنکه حرفت را باور نمی‌کنند، چون در اعماق هر آدمی دانشی نخستین و درونی در خصوص هستی متجاوزان وجود دارد. دو تا نکته اینجا داره. یکی قابل توجه کسانی که هر کی رو پیدا میکنن در مورد اینجور مباحث صحبت میکنن، این داره شما رو میگه تو مسخره میکنن فلان میکنن. اولا که شما اصلا نباید در این مورد با هر کسی حرف بزنی. این نکته اول. بعضیا که اصلا کلا پروازگرن، تسخیر شدن اصلا، نه که خودشون نیستن و اشتباه این عمل تو که در مورد هر پدیده معرفتی با هر کسی صحبت بکنه. این نکته یک. اصلا باور که نمیکنن، قاقاه خنده رو سر میدن اون پروازگری که داره جاش میخنده، چون داره انرژی میگیره ازش، دقت میکنه. خیلی عجیبه. و نکته دوم، دانشی نخستین میگه وجود دارد. چی رو میگه بچه‌ها؟ خیالتون راحت کنم، بدون استثنا همه انسان‌ها در 2 سالگی 3 سالگی پروازگران رو میبینند. تا 4 سالگی من مرور دوباره انجام دادم، تا 4 سالگی هم من میدیدم پروازگر رو، آمدانه هم میتونستم ببینم. یعنی هر وقت اراده میکردم چشامو به گوشه ها حرکت میدادم، سایه ها میومدن. تا جایی که حالا یه بار یادم جیغ کشیدم، مادرم کتکم زد، یه دمی کشیده خوابون بهم، دیگه نتونستم ببینم. و بعدش هم که دیگه خب کلا فراموش کردم. دیگه نتونستم ببینم تا اینکه دیگه سالک شدم، بعد اصلا فراموش کرده بودم که چنین چیزی هست. بعدها که پروازگر رو دیدم با این سری روش‌هایی، باز چیزی یادم نیومد. توی یکی از مرورهای دوبارم یادم اومد که من توی 3 سالگی 4 سالگی می‌دیدم و این هم دونستم که همه می‌بینند و من یادمه که حتی بچه‌ها هم در اون مورد من صحبت می‌کردم باهاشون، هیچ تمایلی نشون نمیدادن. بچه‌های دوره ابتدایی یکی دوباره سوال کرده بودن از بچه‌ها اصلا توی باغ دیگری بودن، اصلا فقط فکر بازی بودن. ما ولی زنگ تفریح میشد ما میرفتیم گوشه حیاط کس میکردیم، فقط فکر میکردیم این چیه اینجا، کجا، من چرا باید درس بخونم. اگزای عرض به خدمتتون که این دانش نخستین از همون تجربیات اولیه دوران کودکی ما ناشی میشه. بدون استثنا همه بشریت با معرفت خاموش میدونن که چنین متجاوزانی وجود دارن بچه‌ها، ولی انکار میکنن. به همون قضیه انرژتیکی برمیگرده که توی پاراگراف‌های قبلی دونخوان اشاره کرد که اینها خود ما رو تغذیه میکنن. خود ما غذای اینهاست و اگر بشر بخواد انکار نکنه این قضیه رو و تاییدش بکنه، پروازگر غذای خودش رو از دست میده. بنابراین پروازگر تمام تلاشش رو میکنه که بشریت در این جهالت باقی بماند، چون میگم ما موجودات مردانی اونا هستیم دیگه. اونا که نمیخوان غذاشون رو فراری بدن که. از متوجه باش. اینم از این نکته دیگه یعنی که یادم رفت بگم، بعدم بهش میپردازم. احتمال پرسیدن تو آزمایش حموم تاریک اون حس از جانب پروازگر یا تاریکی کدوم حس؟ اگه میترسی یا چیزه ترسه. ببینید حموم تاریک کلن پیوندگاه شما رو قرار تکون بده دیگه. پیوندگاه شما کجا میره؟ اولین مکانی که قدم میذاره ابر آگاهیه. ابر آگاهی به خصوص در تجربیات اولیه خود به خود ترس داره، اصلا چه بخوای چه نخواد. بنابراین اون ترسه بله چیز طبیعیه. حالا شما بذار که از به خدمت القایی پروازگر، بله پروازگر تو اون حوالی هستش، زیادم هست، اما شما نباید دل بدی. یک سری تفاوت‌هایی وجود داره که نباید جدی بگیری. کلاً یک بی‌عملی کاربردی در مواجهه با پروازگر اینه که جدیشون نگیری خیلی. اما سر بزنگاه باید همیشه استراتژی داشته باشی و جدیشون بگیری که در بیای. حواست باشه. ترس در ابتدا و بعد یک جور کنده شدن. بله کنده شدنی که داری اشاره می‌کنی دقیقاً همون جابجایی پیوندگاهه، چون تو از دقت اول می‌خوای بری دیگه، بعد به نقطه میرسی که بدنت حل میشه. اصطلاحاً یوفولوژیست ها میگن که شما سفینت موتورش روشن میشه و حالا رویابینان شفاف میگن مرحله شبیه همون بختک ارادی رخ میده. من بهتون میگم آستانه توقف دنیا یا سکوت درونی. از اون به بعد شما وارد دقت دوم میشی. وقتی که کنده شدی به قول خودت به دقت دوم، دیگه تو دارک روم نیستی، یعنی میتونی دیگه تغییرش بدی، یعنی توی اون محیط فیزیکال دیگه نیستی. اوکی؟
در مورد انضباط شخصی کمی توضیح بدید. در مورد انضباط که به وفور گفتیم توی جلسات قبل. لطفاً ویدیوهای پلیلیست مربوط به انضباط مسیر جنگجو رو حتما تماشا بکنید. وگرنه ویدیوهای بعدی رو ادامه ندید خواهشاً، چون چیزی متوجه نمیشی. بسیار خوب، بس تا همینجا کافیه. مراقب تون حال خودتون باشید بچه‌ها.